در ابتدای ویدیو خاطرنشان کنم که پلیلیست کندالینی 1403 باز شده و قرار یک زمان 7-8 ماهه رو با همدیگه تمرینات پاکسازی و بیداری چاکراها و نهایتاً تمرینات بیداری انرژی کندالینی رو با هم انجام بدیم. عزیزانی که دارن تمرینات پلیلیست های قدیمی رو پیگیری میکنن میتونن رو همون تمرینات بمونن، ولی اگر میخوان با ما همراه بشن بهشون خوش آمد میگم و میتونید با این پلیلیست، همین پلیلیستی که ایجاد شده، پلیلیست کندالینی 1403، با من همراه باشید. در ویدیوی قبلی یک مقدار توضیح براتون دادم، ولی در این ویدیو میخوام مفهوم بیداری کندالینی رو از لحاظ علمی و فیزیولوژیک با شما در میون بذارم. یوگی ها و ریشی هایی که در مکتب یوگا و تانترا کار میکنن معتقدن که کندالینی یک ماره که 3 دور و نیم به دور خودش در انتهای ستون فقرات پیچیده، در بن ریشه ستون فقرات، در محلی به نام چاکرای ریشه یا مولادهارا. در اون منطقه معتقدن که کندالینی در اون منطقه خفته و البته تجارب بیشماری هم وجود داره که میگن خیلی از انسانها با کندالینی بیدار به دنیا میان و ممکنه کندالینی حرکت کرده باشه، از چاکرای ریشه بالا اومده باشه و ممکنه کندالینی به جای چاکرای ریشه مثلا در چاکرای ناف باشه یا در چاکرای قلب باشه، ولی نمیشه تشخیص داد. به خاطر همین میان تمرینات بیداری کندالینی رو یا از چاکرای چشم سوم شروع میکنن یا از چاکرای ریشه. در یکی از پلیلیست های قدیمی من از چشم سوم شروع کردم، منتها برای شما عزیزان عوارضی داشت، چون پرانای بدن اکثر شما خیلی پایینه. موقعی که مستقیما روی چشم سوم تمرین میکنید اکثرا دچار عوارضی مثل سردرد، سرگیجه، سنگینی سر و عوارض دیگه میشید که تمرین هایی داره که بشه این عوارض رو رفع کرد، ولی موضوع اینه که در یوتیوب نمیشه این تمرینات رو با این ویدیوها ارائه داد. ویدیوها خیلی طولانی میشه و نمیشه تمام موضوعات رو در یک ویدیو بیان کرد و تمرینات بیداری انرژی کندالینی اگر شروعش بخواد از چشم سوم باشه، حتما شما باید در یک آشرام، یک معبد یا یک مؤسسه حضور داشته باشید زیر نظر یک استاد تا بشه این عوارض رو رفع کرد. ولی چون از طریق یوتیوب دارید آموزش میبینید، تمرینات کاملا استاندارد، کاملا حرفه‌ایه، ولی نمیشه این عوارض رو رفع کرد. به خاطر همین در پلیلیست قبلی و این پلیلیست من تصمیم گرفتم که تمرینات بیداری انرژی کندالینی رو از چاکرای ریشه شروع کنم. در این پلیلیست هم بر این مبنا عمل خواهیم کرد. و اما عزیزان، راز بیداری کندالینی چیه؟ این کندالینی چیه که میگن یک ماره که 3 دور و نیم به دور خودش چنبره زده و در چاکرای ریشه مستقر شده؟ حقیقت اینه که ما هزاران میلیارد سلول در بدنمون داریم. هر کدوم از این سلول ها به یک نقطه از مغزمون مربوطه. فرقی نمیکنه کدوم سلول باشه. تمام سلول های بدن ما یک نقطه آینه‌ای در مغزمون دارن و به خصوص در بیرون بدن ما، یعنی جایی که با طبیعت تعامل داریم، سلول های عصبی بسیار زیادی قرار داره، مثل سلول های عصبی شبکه بینایی که در انتهای شبکیه چشم قرار دارن و از لحاظ نوری و از لحاظ بینایی با بیرون تعامل دارن. انرژیای نوری میان به شبکیه برخورد میکنن و اون سلول های عصبی انتهای شبکیه یک پالس های الکترومغناطیسی یا الکتریکی یا الکتروشیمیایی در است، یک پالس های الکتروشیمیایی صادر میکنن
و طریق عصب بینایی به مغز ارسال میشه. مثلا بینایی ما، چشمای ما منطقه بزرگی از مغز رو صاحب شده. به خاطر همین ما تعاملات بسیار زیادی از طریق بینایی با بیرون از وجود خودمون داریم. یعنی اصل ارتباط ما با بیرون از خودمون از طریق بینایی اتفاق میفته و به خاطر همین یک منطقه عظیمی از مغز به کار بینایی اختصاص داده شده. این لوب پس سری ما یک منطقه بزرگیه که اختصاص داره به شبکه بینایی ما یا شبکه شنوایی ما. شنوایی ما هم یک مقدار زیادی از فضای مغز رو به خودش اختصاص داره. این لوب های جانبی چه در چپ چه در راست مغز اختصاص داره به آنالیز پارس های الکتریکی و مغناطیسی گوش هامون، یعنی اختصاص داره به شنوایی. و اما حس بویاییمون هم که میدونید چیه، نمیخوام شرحش بدم، ولی حس لامسه ما، یعنی جایی که گرما رو یا فشار رو احساس میکنیم، به روی سر، یعنی کورتکس بالای سر اختصاص داره. بخش کورتکس بالای سر اختصاص داره به اصطلاح پارس های الکتریکی و مغناطیسی که از عصبهای حسی حس لامسه دریافت میکنه. و اما عزیزان، یک جاهایی از بدن ما شبکه عصبی پیچیده‌ای داره، ولی به خاطر اینکه از اونها استفاده نمی کنیم، نقاط آینه‌ای درون مغز ما اون قسمت ها خفته هستن. یا به زبان دیگه مثلا چاکرای ناف ما یا چاکرای قلب ما یک سری عصب‌های حسی بسیار پیچیده و زیادی داره. نقطه آینه‌ای این عصب‌ها در کجاست؟ در ساقه مغزه. به خاطر اینکه ما با این عصب‌های حسی کار نمی‌کنیم، اون نقطه آینه‌ایش در مغز خفته هست، راکت هست. یعنی بخشی که مربوط به چاکراها هست، کل چاکراها معمولا نقطه آینه‌ایش روی ساقه مغز و بخش لیمبیک مغز قرار داره، بخش مرکزی مغز قرار داره و عموما خفته هستن. به خاطر اینکه ما از این عصب‌های حسی کار نمی‌کشیم، باشون کاری نداریم. حالا هدف کندالینی، بیداری کندالینی اینه که اون قسمت‌های خفته مغز رو بیدار کنه و ظرفیتش رو به ظرفیت سخت افزاری مغز اضافه کنه. مثلا میایم روی چاکرای ریشه یا چاکرای ناف تمرکز میکنیم و عصب‌های حسی اون مناطق رو تحریک میکنیم. هنگامی که این عصب‌های حسی مستقر در چاکراها تحریک بشن، نقاط آینه‌ای اونها در مغز هم تحریک میشه و شروع میکنه اون نورون هایی که خفته هستن شروع میکنن به بیداری. این مفهوم بیداری چاکراهاست عزیزان. این مفهوم رو باید خوب درک کنیم. و اما بیداری کندالینی، موضوع اینه که هنگامی که ما روی یکی از این چاکراها کار میکنیم و تمرکز میکنیم، هنگامی که تمرکزمون کیفیتش بالا بره، یعنی تمرکز 100% داشته باشیم و زمان زیادی رو به تمرکز بگذرونیم، اگر کندالینی در اون منطقه خفته باشه، عصب‌های حسی اون منطقه شروع میکنن به تحریک شدن. تحریک شدنش تصاعدی بالا میره. مثلا ما عصب حسی اولی رو تحریک میکنیم، اون میاد 2 تا عصب دیگه رو تحریک میکنه. اون 2 تا عصب که تحریک میشن میان 4 تای دیگه رو تحریک میکنن. اون 4 تا میان 10 تای دیگه رو تحریک میکنن. اون 10 تا میان 1000 تا عصب حسی دیگه رو تحریک میکنن. و اون 1000 تا میان میلیون ها عصب حسی دیگه رو تحریک میکنن و یهو یک زنجیره اتفاقات الکترومغناطیسی در اون چاکرا اتفاق میفته و به اصطلاح میگن کندالینی بیدار شده و یک جریان عظیم الکتریکی و مغناطیسی به سمت بالا، به سمت مغز ارسال میشه و اون نقطه آینه‌ای چاکرا رو در مغز بیدار میکنه. این مفهوم اصلی بیداری کندالینی هست، بیداری انرژی
کندالینی هست که باید خوب درکش کنیم. و اما عزیزان، گفتم که در زمان حاضر خیلی از انسانها، خیلی از نوزادان با کندالینی بیدار به دنیا میان. یعنی کندالینیشون از طریق پدر مادرشون یا اجدادشون بیدار شده، از چاکرای ریشه حرکت کرده و در یکی از مناطق بالایی، چاکراهای بالایی مستقر شده. نمیشه اون منطقه رو به صورت راه دور یا ویدئویی تشخیص داد. حتی نمیشه در یک جلسه با هیپنوتیزم هم تشخیص داد. نیاز هست شما در یک معبد، در یک آشرام حضور داشته باشید زیر نظر اساتید تا بشه تشخیص داد که کندالینی شما در کدام چاکرا خفته هست. به خاطر همین مجبوریم بیایم از چاکرای ریشه تصور کنیم، فرض کنیم که کندالینی در چاکرای ریشه مستقره و بیایم بیداری رو از چاکرای ریشه شروع کنیم. همون اتفاقی که قراره در این پلیلیست رخ بده. ما شروع میکنیم تمرینات رو از پاکسازی و بیداری چاکرای ریشه شروع میکنیم. یک ماه و نیم روی چاکرای ریشه زمان میذاریم تا چاکرای ریشه پاکسازی بشه. اگر کندالینی در این چاکرا مستقر باشه خودش رو بیدار میکنه و از طریق یک بیداری سریع اتفاقات الکتریکی و مغناطیسی صورت میگیره و خودش رو میرسونه به مرکز مغز و چشم سوم رو بیدار میکنه و جهشی میزنه و چاکرای تاج رو هم بیدار میکنه. و اگر کندالینی در چاکرای ریشه مستقر نباشه، ما بعد از یک ماه و نیم سفر میکنیم به چاکرای دوم، میایم رو چاکرای دوم کار میکنیم. همین اتفاق در چاکرای دوم اتفاق میفته. اگر کندالینی حضور نداشته باشه، ما بعد از یک ماه و نیم میریم به چاکرای ناف. اگر در چاکرای ناف حضور داشته باشه، باز بیدار میشه، خودش رو میرسونه به مغز. اگر حضور نداشته باشه میریم به چاکراهای بالا و نهایتا میرسیم به چشم سوم. یعنی ما منطقه‌ای، مرحله‌ای کندالینی رو بیدار کردیم. این یک کندالینی، یک بیداری کندالینی امنه، کاملا امنه. شما یک ماه و نیم رو هر چاکرا کار کردید، چاکرا رو بیدار کردید و نقطه آینه‌ایش رو در مغز هم بیدار کردید. هدف کندالینی همینه که نقطه آینه‌ای مغز رو بیدار کنه. همین هدف رو داره که بیاد ساقه مغز رو، بخش لیمبیک مغز و به خصوص غده صنوبری رو بیدار کنه. این اتفاق در برنامه بیداری چاکراها به تدریج صورت میگیره. یعنی شما شروع میکنید در چاکرای ریشه، روی هر چاکرا یک ماه و نیم وقت میذارید و نهایتا میرسید به چشم سوم و موقعی که به اونجا رسیدید کندالینی به آرامی بیدار شده و بیداری خودش رو به نحوهای مختلف نشون خواهد داد. من قبل از این جلسه هیپنوتیزم داشتم و خیلی خسته شدم و بیشتر از این ذهنم نمیکشه که بتونم این ویدیو رو ادامه بدم. عزیزان، در ویدیوهای بعدی ما شروع میکنیم به پاکسازی و بیداری چاکرای ریشه و به ترتیب جلو میریم تا تمامی چاکراها رو پاکسازی و بیدار کنیم. لطفاً با من همراه باشید تا انتهای این برنامه که حدود 7-8 ماه زمان میگیره. فقط ازتون خواهش میکنم که یک دلگرمی به من بدید و نظر خودتون رو روی این ویدیو نشون بدید. اگر ویدیو به دردتون میخوره واقعا، اگر میتونید همراه باشید با یه لایک و یه کامنت انگلیسی من رو همراهی کنید، بذارید یه دلگرمی بگیرم و بدونم که کسایی که همراه من هستن چقدر مصر هستن، چقدر پافشاری میکنن تا بتونن به پیشرفته ترین تمرینات بیداری کندالینی به صورت رایگان دسترسی داشته باشن. عزیزان، همین تمرینات رو پکیج میکنن و 10 میلیون تومان بهتون میفروشن، ولی دارم اینها رو به صورت رایگان براتون آپلود میکنم. لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید و با یک لایک و یک کامنت از من حمایت کنید. سپاسگزارم که تا پایان ویدیو با من همراه بودید. تا دیداری دیگر، شما را به خداوند بزرگ میسپارم.